مهمان گرامی شما جناب عبستان. بله، بریم سراغ آقای سیاوش عبستان عزیز، ببینیم ایشون برای ما چه برنامه و مطالبی رو تدارک دیدن که به نظر شما در سراسر ایران برسونن و شاید جهان. درودی بر شما. درود بر شما. درود بر شما استاد سیروس شرفشاهی. درود دارم به برادرم امیر شجره بانو مرجان جان و کارگردان برنامه آقای شهرتی عزیزم و سپاسگزاریم واقعا از دکتر قرقوزلوی عزیزم، عبدالله قرقوزلو، که ما رو بردن به فستیوال کن و همچنان صداشون نیست. ایشون ها یعنی هتل رسولوف درست نزدیک خونه آقای دکتر قرقوزلو هست. استاد سیروس شرفشاهی، امشب میخوایم اول از همه نمیدونم کدوم، چون 4-5 تا ویدیو داریم، اون مال مجلس فرانسه اگه باشه 30 ثانیه است ببینیم. اول شوربختانه داره جهان خیلی خطرناک میشه، خطرناکی به این خاطر که جنگ شیعه و سنی که سابق در منطقه خاورمیانه بود امروز تبدیل شده به یک جنگ جهانی، تبدیل شده به یک جنگ جهانی. این جنگ جهانی پیش از این که کشورها رو در بر بگیره، استاد سیروس شرفشاهی، مردم رو در بر گرفته. یعنی مردم سرزمین‌های غرب، حالا امریکا نمیدونم تا چه حد است، ولی در اروپا این شدت گرفته و دشمنی و یهودی ستیزی بسیار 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 گسترده و بالا و بی سابقه شده. این یه فیلم کوتاه داریم که مال همین چند ساعت پیشه، مال مجلس پارلمان، ویدئوی پنجم. ویدئوی پنجم ما استاد شرفشاهی، این خیلی مهمه. پارلمان فرانسه امروز یک وکیل مجلس بلند میشه، پرچم فلسطین رو به دست میگیره و ده ها نفر براش دست میزنن. شما ببینید. اون هم اولش اگه بشه دوباره یک ثانیه ببینیم، حالا تموم شد بزنین، اولش بیاد پرچم بلند میکنه ببینیم اولش. آها آره آره. بله استاد سیروس شرفشاهی، میبینید این استاد سیروس شرفشاهی، این جدا از این که موسیو لوگوگو میاد این پرچم رو بلند میکنه، میبینید که ده ها تن براش کف میزنن تو پارلمان فرانسه و مطلع هم شدید که چند کشور اروپایی دولت فلسطین به رسمیت شناختن. البته فرانسه سابق شناخته بود و حتی دفتر نمایندگی رو باز کرده بود زمان لیلا شهید، که حالا بگذاریم. خلاصه جهان خطرناکه. حالا خطرناکی این جهان رو استاد سیروس شرفشاهی، ما در رابطه با ترور رئیسی دنبال میکنیم، یعنی برنامه پر افتخار شما و تلویزیون پر افتخار فارس، دبیرکلی و رفیقم امیر شجره، یک هفته ده روز پیش از اینکه رئیسی کشته بشه این احتمال کشته شدن داده شد و برای نخستین بار اینجا مطرح شد که جنگ قوه قضاییه است با رئیسی و اونجا نسبت به اخبار اطلاعات پنهانی که ما داشتیم مطرح کردیم گفتیم که رئیسی از اجایی بسیار دلگیر هست و چه و چه و چه و غیره. اون برنامه خاطر مبارک است که یکی دو هفته پیش از کشته شدنش مطرح کردیم. تا وقتی که رئیسی کشته شده بود، کشته شد، استاد شرفشاهی، هرگز هیچ جا سخن به میان نیامد که رئیسی با قوه قضاییه درگیره، با قوه مقننه درگیره، ولی بیشترش هم قوه قضایی است. یک ویدیو داریم، یک ساعت، آخرین جلسه است. این ویدیو از آخرین جلسه هیئت دولتی است که رئیسی تشکیل میده و بعد میره به سوی مرگ. قاضی مرگ میره به سوی مرگ. اینجا خیلی مهمه که در این ویدیو
رئیسی تأکید میکنه که قوه‌ها باشون درگیری است، خصوصا با قوه قضاییه، که من امشب روی همین مسئله در سطح جهان قضایی دادستان حتی آمریکا رو باهاتون میخوام صحبت کنم. نکات بسیار مهمی رو میخوام بگم، با اینکه پیش از این اینها رو در برنامه‌های خودم چه فارسی چه فرانسوی ما مطرح کردیم، اونی که بعد این میخوام بگم خیلی مهمه. دوستان گوش کنید، برنامه سازان عزیز، رفیقای من، یادداشت بردارید، این مسئله رو دنبال کنید، بسیار مهمه. استاد چرفشایی، اینجا چند ساعت پیش از کشته شدنه که رئیسی میگه که مشکل داره، ولی بهشتی رو مثال میزنه که کشتنش، بهشتی هم کشته شد، میگه که من یاد بهشتی میفتم که میگفت که چون خمینی گفته اختلافات قوا رو مطرح نکنین، من اختلافات رو مطرح نمی کنم. یعنی منظورش که رهبر باید بفهمه کاری کنه. حالا اینو که میبینیم، بعد میخوام من در رابطه با نقش قوه قضاییه که اصلی ترین آلت، آچار، عامل قتل عام و کشتار ایرانیا در 44 سال پیش بوده، کل قوه قضاییه هر کی بوده از همون اون موقع تا الان، توضیح بدم که چگونه جهانخواران و استعمار نوین و باند تشکیلاتی بنی هاشم به کمک قوه قضاییه تا همین الان ما رو میکشن. چون یادتون نره استاد سیروس شرفشاهی، من اینجا گفتم الان رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام پلید، وزرا، وکلای بسیاری و بسیاری از رهبران جمهوری اسلامی آمدن میگن، خودشون گفتن ما مخالف این هستیم که بودیم که قانون تصویب بشه برای حجاب، مخالف این بودیم که 150 میلیون تومان مردم رو جریمه کنیم. و من تو همین برنامه شما 10 بار گفتم مردم بزنید اونایی که شما رو میزنن برای بی‌حجابی، چون به جز قوه قضاییه و نیروهای سرکوب که الان میگم اینا مال کیان، از کجا هستن، بقیه مردم در این رابطه با شما هستن. حالا این رو ببینیم، اعتراف خود رئیسی به آنچه پیش از کشته شدنش در برنامه شما گفته شد. مان خودم هستش با خداوند متعال که من خلاف خواست رهبری که عبارت باشه از ترک کردن موضوعی که درش زمینه اختلاف قوا باشه، من مطرح نکردم تا کنون، مطرح هم نخواهم کرد، به خاطر اینکه این مشهب منه. خیلی هم تو این قضیه تحت فشار هم روحی هستم که آقا این مطلب برای تو روشنه، میتونی با یه بیانی بری و یه جایی هم تو مطرح کنی، بالاخره ما هم تریبون داریم. اما اینکه من بیام تو مجلس مطرح کنم، من هر وقت میخوام یک حرفی بزنم خداوندانه به یاد مرحوم آقای بهشتی میفتم، البته من شاگرد ایشون محسوب میشم، من که طلبه محض هستم، اصلا این عناوین ما رو گول نمیزنه. بارها گفتم من ایشون آقا بود، آیت الله بود، در واقع عالم بود، دانشمند بود، انقلابی بود، من یه طلبه محضم. ایشون تو مسجد الجواد من یادمه ریختن دورش، گفتن آقا تو بگو فلانی های میگن، گفت امام فرموده سکوت سکوت سکوت، تموم کرد جلسه رو. من همش به یاد حرف ایشون که میفتم، میگم که آقا فلانی تو قرار است ادعا بکنی که من انقلابی هم، در صورتی که تو هم برف آقا گوش ندی، دیگری هم اینطور آقا میگن پس چی میشه فرق بین تو دیگری میشه؟ مگه قضیه ادعا کردنه؟ اتفاقا همین جا جای امتحانه، همین جا جای آزمونه. لذا من مطرح نمی کنم، من بنام اینه که مطرح کنم چیزی اینطوری، چیزی که بوی اختلافش بیاد. چرا تو جلسات خصوصی ممکنه من یه حرفی بزنم بگم که آقا چطور ایناست، اونجا رو رعایت میکنم. مردم انتظار ندارم، مردم آستانه تحملشون این چیزا نیست، این جفایی به مردمه که من بیام وارد این میدون بشم. خب استاد سیرس شرفشاهی، دیدیم که گفت که بهشتی جریان سکوت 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 تا بعد بکشیمه. یعنی شماها نبایستی زر بزنید در رابطه با کار قوه قضاییه. چون استاد سیرس شرفشاهی، یک نکته که باید بدونید، بعد از انقلاب سیاهی که در ایران پدید اومد، نظم نوین جهانی و گورگ سایروس مشخصا، اینها از جای زیادی وارد میشن برای نفوذ در جوامع. اصلی ترین جایی که ایران بود تجربه کردن از طریق قوه قضاییه اهداف استعماری و ضد ایرانیشونشون بدن، ایران بود، از طریق کانال قوه قضاییه بود. اصلا روز نخستی که در ایران پس از انقلاب سیاه سرداران رشید و دلیر ما مثل تیمسار رحیمی، جانبانی، دیگران، امیرعباس و ویدا و و و و و بیش از 3000 امیر و خلبان درجه یک رو قوه قضاییه اعدام کرد
بعد از اون 120 هزار تا جوان رو اعدام کرد قوه قضاییه. تا همین الان قوه قضاییه است که آدماشو و حرفاشو و صحبتاشو میفرسته. نه این یکی نبی زحمت، اون یکی دیگه است، یه فیلم ویدیو دیگه است، رودی جولیانو، اینو آخر میبینیم، ویدیوی دوم. این از طریق قوه قضاییه برای تشکیلاتی استاد سیروس شرفشهی اینها دنیا رو در دست گرفتن. یکی از کارا اهداف اینا پروژه است، چون من به شما گفتم بارها که اینها همه نوکر خامنه ای نیستن. خامنه ای و سیستمش خودش نوکر جهانخواران و استعمار نوین و گرگ سایروس هست که دستورات اونا رو اینا دنبال میکنن، حالا چه روسیش باشه چه انگلیسیش باشه چه از کنم خدمتون آمریکاییش و غیره. حالا ایران استاد سیروس شرفشاهی از روز نخست انقلاب سیاه قوه قضاییه رو رئیسشو انگلیس مشخصا انتخاب میکنه، همچنان که رئیس جمهور هر که میشه باید 4-5 تا وزارت اطلاعات و کشور و دفاع اینا رهبر انتخاب کنه، رئیس قوه قضاییه رو انگلستان انتخاب میکنه. از شاهرودی عراقی بگیرید که عراقی بود، فارسی رو صحبت نمیکرد که رئیس قوه قضاییه شد، پیش از اون همینطور، و بعدش آقای لاریجانی که الان لاریجانی داره مخالفت میکنه با اژه‌ای، ولی ایشون خودش هم سالها رئیس قوه قضاییه بود و مردم کشته میشدن، اعدام میشدن، حکم میداد قوه قضاییه، قاضی‌ها، دادستانان که حکم میدن صادر میکنن، پاسبان که نمیکشه، شاید اگه میکشه تو خیابون میکشه، آره، ولی بعضی با حکم میاد. حالا اینها رئیس قوه قضاییه رو همین سفیر، بذارید بگم، محترم انگلیس که در تهران هست، که قرمه سبزی رو هم خیلی خوب دوست داره، فارسی رو هم خوب حرف میزنه، لهجه اصفهانی رو بلده صحبت بکنه، قوه قضاییه رو باید انتخاب کنه. برای همین وگرنه چطور میشه که قوه قضاییه شما شاهرودی عراقی رو که فارسی بلد نیست باید بزنید؟ چطور میشه لاریجانی رو بزنی، صادق آملی لاریجانی، که آدمای خودتون اومدن میگن اینا از باباش که آقای آیت الله آملی بوده، خود رژیم اینا رو گفت استاد سیروس شرفشاهی، ما نمیگیم، خود مقامات بلندپایه رژیم گفتن اینا انگلیسی هم. و تا الان یعنی بیگانه رئیس قوه قضایی هست. حالا برای که بهتون ثابت بشه چطوره، شما شهردار پیشین نیویورک رو رودی جولیانی میشناسید؟ این ایشون جدا از اینکه شهردار نیویورک، یکی از شهرهای بزرگ جهان بود، مشاور رئیس جمهور امریکا بود. جدا از اینکه مشاور بود، ایشون وکیل رئیس جمهور امریکا بود. رودی جولیانی. ما ببینیم رودی جولیانی چی میگه در رابطه با قوه قضاییه در امریکا، و چطور میشه که الان چه در اروپا، من در پاریس با بسیاری از قضات قرمز بهشون میگیم، قضات کمونیست، اینم میگه قضات مارکسیست، من مصاحبه کردم، همون کسی که شیراک رو محاکمه کرد، کسایی که رئیس جمهورهای دیگه فرانسه رو دارن محاکمه میکنن، این یه سیستم جهانیست از تفکر گورگ سایروس آمده که شما قوه قضاییه و دادستانای یک کشور تو دستت باشه، ترتیب داده است. از این به بعد استاد سیروس شرفشاهی که نه از قدیم بوده، برای همه ایرانی هم بتون بخوان ترتیب یکی رو بدن، لازم نیست برن بکشنش، یهو یه پرونده الکی براش پیدا میکنن که با ماشین به یکی سی زده فلان زده. بعد ما نمونه های زیادی داریم، حتی چند سال پیش در اروپا اعلام شد که گورگ سایروس در دادگاه اروپا تمام دادستان ها مالینن، یعنی هر چی میرون اونجا اون رو علیهش رای میدن. آقا نوشته شده که حسین آقا از این چراغ رد شد، منزل اکبر آقا رو میگیرن، یعنی قوه قضاییه اروپا رو اینا چه کردن. نمونه خوبش همین صحبت های آقای رودی جولیانی است که اونایی که مهم هست رو پانویس کردن بچه ها، ولی اصلش رو که گوش بکنید خیلی جامع‌تر به زبان انگلیسی است، ولی دوستان زیرش رو بخونن اونایی که انگلیسی نمیفهم بلد نیستن، و بعد این مصاحبه تازه یه ساعت و نیمه، اصلش رو پیدا کنین. آقای جولیانی بارها اومده همین پاریس، مهمان
مجاهدین خلق بوده در 30 خرداد جشنهایی که اینا میگرفتن و صحبت های زیادی داره در این رابطه میشه همه رو رفت مراجعه کرد، ولی این یکیش و این یک دقیقه و نیمش شاهکار. شما بخونید خواهش بکنم دوستانی که زبان انگلیسی نمیدونید. کارگردان محترم برنامه میبینید. Étant donné tous les progrès qu'ont connus ces gens sous Trump, et d'ailleurs Black Lives Matter a débuté suite à des violences policières encore à l'époque de la présidence d'Obama, alors pourquoi ce mouvement continue-t-il à critiquer l'administration de Trump au lieu d'en faire les louanges? Alors, Black Lives Matter est une organisation marxiste fondée par 3 femmes qui sont des marxistes jurés, qui ne cachent pas qu'elles étaient formées comme des marxistes. Et à toutes leurs manifestations, ils appellent à tuer des officiers de la police. Si vous parlez de l'expression « Black Lives Matter », « la vie des Noirs compte », c'est une expression tout à fait honorable. Mais si on parle de l'organisation, c'est une organisation marxiste, violente, qui prône le meurtre d'officiers de police, ce qui a mené à la mort d'officiers de police et à des émeutes importantes partout où, en théorie, on devait manifester de manière pacifique. Les viseurs. Their cars with televisions and the police was standing. Et la police était là en train de regarder tout ça parce qu'à Philadelphie, il y a un procureur mis en poste par George Soros qui n'engage de poursuite que dans une moitié de cas, qui préfère les criminels aux innocents. Et le maire qui ne laisse pas la police arrêter les émeutiers. Ok, George Soros, tout comme Black Lives Matter, nierait ceci. George Soros ne va pas nier le fait qu'il est un donateur majeur de Black Lives Matter. George Soros ne peut pas nier le fait d'avoir financé 27 élections de procureurs de district où des procureurs complètement incapables ont été élus. Des procureurs qui n'engagent pas de poursuite et laissent les criminels partir libres. George Soros est à lui seul responsable de l'augmentation du taux de criminalité à Philadelphie. Il nie cela complètement. استاد سیروس شرفشاهی، سابق جریان نخودسیار رو شنیدید که میگفت وقتی پدر مادر رو میخوان یک کاری بکنن یه مش نخودسیار میریزن و بچه ها رو میکنن زیر لاف، چون اون موقع که بدبخت ها ملت های محروم حتی در خود ایران ما مردم خانه های زیادی که نداشتن یا اتاق های زیادی در یک خانه، یک اتاق داشتن همه با هم زندگی میکردن، شب جمعه که میشد یه مش نخودسی ها میریختن زیر لحاف، دو سه تا بچه میمونن تا دای نخودسی ها رو بخورن، اینا یه بچه دیگه میکاشتن میرفتن به کارش. الان استاد سیروس شرفشاهی که نه 40 سال نخودسی ها بعضی هم میندازن، نخودسی ها یعنی خبرساز نیستن، خبرهایی که براشون ساختن رو اینا پخش میکنن، این خبرها دنبال نخودسیا بردن مردمه که از اصلش دور بیفتن. یک. دو، کار تجسسی نمیکنن. یک نویسنده، یک روزنامه نگار، یک پژوهشگر کار تجسسی بایستی بکنه، یعنی همون جاسوسی اسمشه بذاریم، باید بره تفتیش کنه در بیاره چیزا رو. من میخوام در خدمت شما باشم، یک روز کار میکنم، از دیشب که میخوام بخوابم فکر میکنم، برنامه کار چیزا رو در میارم براش، یه کتاب میخوام بنویسم، همینطور فکر میکنیم، برای همین نو پردازی میکنیم، نو میاریم. این نکته دیگه، همین جولیانو، رودی جولیانو رو یک تلویزیون رادیوی غیر از پارس که پیش از این ما پخش کردیم در همون لس آنجلس شما کسی نشون نداده بود، چون نمیدونستن، نمیگم نمیرن دنبالش. حالا یه چیز دیگه که میخوام باز به شما نشون بدم امشب، استاد سیروس شرفشاهی، هیچ کس نمیدونه ولی مهمه، هیچ کس نمیدونه، مثل لیوان است که جلو دست ماست، هر روز باهاش آب میخوریم استاد سیروس شرفشاهی، ولی نمیدونیم این لیوان چیه. اینه که امشب من میخوام به شما بگم در رابطه با همین مسئله است و سخنانی که پیش از این گفتم، تشکیلات و سازمان 1500 ساله بنی هاشم که نیروهای مخفی داشته و داره، نیروهای علنی داره، نیروهایی داره که کراوات فکل میزنن، نیروهایی داره که چپ و کمونیست میشن، نیروهایی داره که عوادار این میشن، عوادار میشن، اینها سر ما رو بند کردن. یه فردیه که همه شما میشناسیدش، همه شما تجریر کردید ازش، همه شما شاید خیلی رفتن خونش چای قهوه تهرون خوردن زمان شاهریامه، ولی امشب فقط یکی نمونه است، از اینا زیاد داریم، از اینا زیاد داریم. من هفته پیش از سید احمد شاملو به شما گفتم، از اینا زیاد داریم. این فرد کسی است که خودش امشب میگه از نوجوانیش
میره کارمند بریتیش پترول توی ایران میشه بنزین پارس، یعنی حقوق میگیره از انگلیس. دو، خمینی هنوز هیچ کی نمیشناسه. هیچ کی، خودش میگه سال 1341 42 خمینی جنبش رو اینام میکنه، میره خمینی رو عکسش میذاره پشت سر یه رو تو فیلم، بعد میاره میگه کیه، میگه جد منه، جد منه. و بعد از این قضیه از همون سال 42 ایشون محفل داشت توی ایران، آقای شرفشوی من خبر دارم، استاد عباس پهلوان میتونی بیاد شهادت بده و خیلی دیگه، این تو خونش محفل میذاشت. این رئیس بود، این مأمور بود، جاسوس بود، مال حزب بنی هاشم بود. بعد بقیه که میومدن همه آدمای مشهور، هنرمند، سینماگر، موزیسین، اونا بدبخت ها بیخبر بودن، اونا میگفتن ما رفتیم خونه فلان کس کیه، چون خونه داره کی، چون زهرا چلو کباب میده، هر روز روزای جمعه چلو کباب میداد از 12 تا. ولی بعد این فکر اینها رو به حالت چپی و اعتراضی نسبت به دولت شاهنشاهی بزرگ میکنه از 42 به بعد. و بعدم تا الان، تا الان شما در نظر بگیرید که یک بچه رو برای یک نوشتن یه چیزی میگیرن، ایشون زنده است و زندگیش میکنه، خونش تهران است اینا، تا اینکه پارسال در 100 سالگی فوت کرد. ابراهیم گلستان اسم اصلیش در شناسنامه هست سید ابراهیم تقوی شیرازی، عضو حزب پنهان بنی هاشم، و خودش به شما میگه تو همین فیلم که بابا بزرگش آیت الله بوده، رفیق خمینی، عموش آیت الله بوده، برادر عموزادش، عموزادش شاگرد خمینی بوده. و اصلا خمینی خودش میگه، خودش تو الان میگه خمینی رو اصلا موقعی که هیچکی نمیشناسه است که میاد لانس میکنه. یعنی مردم عزیزان، مهربان یارام، همیشه یک کاسه زیر نیم کاسه است، همیشه یک کسی است که میاد اینا رو بزرگ میکنه فلان فلان، چون میخوان شاه رو بزنن، چون میخوان اقتدار ایران رو بزنن، چون میخوان سربلند شدن ایران رو در جهان و منطقه بزنن. اینها اینجوری کار میکنن به نام چپ. میبینیم فیلم استاد سیروس شرفچایی. مرسی از کارگردان برنامه. این همه سال پیش از انقلاب اون عکس خمینی انگار یه تونل زمان تو خشت آینه که ازش آدم سفر میکنه میره به آینده. این چطور، از کجا اومد؟ برای خود میفهمی من عکس خمینی برداشتم بردم گذاشتم، گفتم که اصلا به من چی گفتم، گفتم این عکس اینجا باشه، گفت آقا کیه، گفتم آقاست، گفت آقا کیه، گفتم چطور نمیشناسی، جد منه. این در سال 1341 18 سال قبل از اینکه بله رفتم دیدمش کن کجا تو ایران؟ نه بلافظه بعد همین داستان سال 42 که این اتفاق افتاده بود ما رفتم تو یه روزی سلام کردم یعنی چی؟ بابا درست میگفت دیگه، بهش گفتم میشناخت شما رو؟ من شناخت، یعنی من که نمیشم به اسم، من نمیشم بدم جد هم میشم، پدر بزرگ هم میشناخت، پدر بزرگ هم آیت الله در جعبلی بود دیگه، مرده بود 1315 کنم که هیچی با آدم هم آدم بزرگتون مثل برس سرعتب بکنم. امو رو میشناخت، امو آیت الله بود، امو هم زنده بود که بعدش هم پسر امو شاگردش بود که ازم هستش درمون. هیچ کدوم از شما مهربان یاران تا همین لحظه که سال 2024 و 7762 آریای میترایی هستیم نمیدونستید که ابراهیم گلستان، سید ابراهیم گلستان، آیت الله زاده است، بچه عموش شاگرد خمینی بوده، آیت الله عموش آیت الله، و از سال 1342 با خمینی تنظیم میکنه و به عنوان یک عنصر چپگرا وارد جهان سیاست میشه و چقدر آدمای دیگر رو ای به سوی خودش میکشه در راستای ضدیت با فرهنگ و تمدن شهریاری ایرانی و همکاری با استعمار. و ایشون سالها، از همون سالها، یعنی از بعد از کودتای هر چی اسمش رو بذارید جریان مصدق و اینها، کارمند بریتیش پترولیوم انگلستان در ایران بوده و بودجه پول حقوق خوب در اختیارش بوده که بعدم الان میره تو انگلستان و اونجا زندگی میکنه و اینها.
کارمند انگلیس و عضو تشکیلات بنی هاشم به رهبری خمینی و خودش داره میگه که اون موقع اصلا خمینی مشهور نبوده. اینه که شما باید اندیشه کنید به این سازمان سری بنی هاشم که از 1500 سال پیش 100 سال قبل از زایش اسلام پدید اومد در ایران اهورایی ما برای نابودی فرهنگ آریایی شهریاری. استاد سیاسی شهرشاهی مستظر شدید. ببینید از همه روشن فکرها که مدافع روشن فکری هستن در لس آنجلس دیگران، بچه‌ها برید بپرسید. ببینید میدونستن سید ابراهیم تقوی شیرازی هر روز، بعد اخیراً هم دختر ایشون لیلی نازنین عزیزم که احترام دارم بهش، یک مصاحبه مفصلی کرده استاد شرفشاهی و از ستمهایی که پدرش بود بچه دختر خودش میکرده میگه و وسطش هم طفلی حرفای میزنه که البته خوب چون ذهنیت پلیسی باید داشت، ذهنیت سازمان جاسوسی الله رو بایستی داشت تا یه چیزا پی برد. ایشون هم همینه تاکید میکنه هر روز جمعه خونه امام، من اسم آدم ها نمیخوام بیارم ولی همونه که شما میشناسید به عنوان روشنفکرانی که در زمان محمد رضا شاه چپ بودن در ایران چپ و چه میکردن. خب اینها استاد شبشه تشکیلاتی و این تشکیلات پنهان سادات تازی بنی هاشم الان هم هست. برای همینی که بعد از 40 سال، بعد از 30 و خورده‌ای سال که سید علی خامنه‌ای رهبری است در ایران و 45 سال نظام اسلامی رو که همین گوکشای رسا آوردن که نالت دست نونان، یهو تا موقعش میشه خامنه‌ای هم از قبل گفته فلان جاسوس ها اینا در خارج از کشور یهو رخ می نمایانند، چه ایرانی چه فرانسوی انگلیسی آمریکایی و و و غیره، به گونه که آقای شرفشاهی افرادی که در اروپا و غرب پیش از این از سوریه مثلا دفاع میکردن، یارو رئیس پارلمان مجلس بود یا سناتور بود یا وزیر بود، میگه آقای سوریه فلان بود، خب سوریه ایران بود ولی اسم خامنه‌ای نمی آوردن چون اون موقع لولو خورخوره اصلا همه. ولی الان بعد از این جریان حمله 7 اکتبر به اون کنسرت اونجا که بعدم این 4 تا موشک پرانی شد و فلان و اینها، از نظر تبلیغاتی کمربند سبز کیسینجر و اسلام سیاسی گرگ سایروس نیازمند این بود که خامنه‌ای رو در هنگامی که بچهش رو میخوان فرزندش رو اعلام کنن به عنوان رهبر بیارن رو. و الان علنا از خامنه‌ای استاد شرفشاهی، علنا یارو که پرچم میگیره دستش، اون دفاع از خامنه‌ای چون خامنه‌ای ریشه این قضیه بوده و خود خامنه‌ای نوکر و آدم نظم نوین جهانی است. شما این یک دقیقه‌ای که میخواد ببینید مربوط میشه به تلویزیون رسمی فرانسه، مربوط میشه به یک شخصیتی که اول برنامه معرفیش میکنن از شخصیت‌های علمی ناسای فرانسه. فرانسه هم یه ناسای کوچیک داره بهش میگن سنرس، سنرس بهش میگن. این خانم با یه آقا که مصاحبه میکنه، شما ببینید تمجید و چه ای که از خامنه‌ای میکنه، خامنه‌ای 1 سال پیش تو خواب هفتمش هم نمیدید. اینها همه لابی بازی های پنهانی است که گورگ سایروس برای اینا تا این سالها کرده، چون اینها هدف نابودی ایران. ایران الان آب نده زیرش های شرف جایی. آب ایران پمپ کردن کشیدن بردن دبی رو ساختن، برین بلدینگ ها رو خواهش کنم گزارش ها رو نشون بدن، ام نداره. رفتن جزیره ساختن با خاک سرزمین ما، خاکای ما رو بردن اونجا جزیره ساختن، آب سرزمین ما رو بردن الان زیر ایران خالی های شرفچایی، یعنی ایران رو نابود کردن و گورگ سایروس ها سودش رو بردن. و اینها الان دارن خمینی رو بزرگ میکنن که یه سید دیگه که پسرشه بیاد این سید مجتبی خامنه ای رو که اعلام بکنن. آقای شرفشاهی همه ای او سیدهای پنهان اعضای حزب بنی هاشمه که مخفی و پنهان بودن، خواهید دید هر کدوم یه جور مد ازش دفاع میکنه. مثل الان شما از هر کس در مورد سید مجتبی خامنه ای بپرسید، از هر کس میگه آقا این که عددی نیست که، نه این که اصلا نمیگه، این چیه؟ سکوت، سکوت، سکوت محض. کسی که تا حالا الان همین حزب پایداری مال ایشونه، حزب پایداری که گرفت و از زمانی که ایشون تا
توی جبهه جنگ بود، یک گارد و مارد و سپاه، تمام اینا که شما در سطح بالای حکومت سپاه پاسداران هست، اینها کسانی بودند که در جنگ توی تیم و لشکر بودند که جوان 17 ساله مشتبه در اون جریان در اون تشکیلات حضور داشت و بعد از اون این حلقه خودش از همون سپاهیان ساخته که چه آخوندهایی که الان ما میبینیم و چه سپاهیانی که قدرت و سپاه داره، اینها همونهایی هستند که از همون موقع با ایشون میثاق بستن. ببینید این یک نمونه است، مشت از خروار که لابی بازی ها و حمایت های گورکسایروس از این رژیمی که 45 سال را نابود کرده چجوری اومده رو صحنه. مرسی از کارگردان برنامه. Bernard Ourcade, vous êtes spécialiste de l'Iran, directeur de recherche émérite au CNRS. L'Iran, c'est une théocratie. Le guide suprême, c'est l'ayatollah Ali Khamenei. Le président et le guide étaient très proches. Ce qui est intéressant avec Khamenei et Raisi, c'est deux personnages qui étaient très proches l'un de l'autre. Raisi, en fait, n'est pas un théologien, c'est pas un idéologue, c'est pas un intellectuel, c'est un apparatchik. C'était un excellent fidèle de serviteur de l'État, de l'administration. Très bon. Ne pas l'oublier qu'il est guide depuis 1989. Et il est ministre pratiquement depuis la Révolution, depuis 1979. C'est un homme qui a 85 ans. Hein. 85 ans, mais il est toujours bonne tête, bon œil, les idées claires. Et c'est l'homme politique au monde qui a la meilleure expérience politique. Je ne pense pas qu'il y ait au monde un autre chef d'État qui a gouverné... Qui règne depuis autant de temps, c'est ça? Qui a depuis autant de temps. Un pays qui n'est pas rien. Avec tant de guerres, tant de difficultés, tant de problèmes, et il l'a géré de façon, à sa façon, mais de façon cohérente. Donc, cette osmose. استاد چرفشای میبینید این هم از این روی سکه. حالا اون گردان حبیب ابن مظاهر که سید مشتبه در اون بوده در 17 سالگی که الان چه روحانیونی که از تو در اون بودن، چه پاسدارایی که الان فرماندان کل سپاه هستن. برید ببینید، تحقیق کنید، ببینید که حبیب ابن مظاهر، گردانش و لشکر که اونا توش بودن، اینها هستن که در کنار سید مشتبه خامنه‌ای چندین سال دارن میگذرنن حکومت رو. و بین این کاندیداهای ریاست جمهوری که تا حالا صداش در مدار هفته آینده بهتر میتونیم بهشون پردازیم، از جمله هست سعید جلیلی. این سعید جلیلی نیز از همین اصحاب نزدیک این هست. یک سند دیگه داریم که شروعاتن نشد بفرستم که من تو برنامه خودمون نشون میدم که جدیدترین اظهار نظر مشتبه خامنه ایست توسط نزدیکترین آدم بهش که اینجا دیگه جا نبود براتون بفرستیم استاد چرفشایی، که میبینیم همون مسئله، همون سخنی که ایشون مطرح میکنه از نقل قول میکنه، اولین نقل قوله. تا حالا کسی در روش حرف نمیزد، خود حرف میزد. حالا روزی که استاد سیروس چرفشایی رو علنی بکنم، خواهید دید که این حزب پنهان بنی هاشم که من در کتاب سازمان جاسوسی الله تشریح کردم که اینا چطوری تشکیلات ساختن فلان را تا این سالا، این سازمان جاسوسی الله، خواهید دید که دوستان چه خواهند کرد. اما خوشبختانه ملت ایران به حدی از رشد و فهم رسیده که حتی بچه های خود اینا زنده، اینا نوه از کنم خدمتتون رئیسی رو که خامنه‌ای میره باش صحبت میکنه و میگه ما حال بابات با بزرگ کشته شد بچه میکنیم، بعد از اینکه خامنه‌ای میره اطرافیان میگن و الان تو خونه شون، جدا از اینکه ننش هم گفت که بچه منو کشتن، همه گفتن کشتن. آقا بچه های اینا 10-11 ساله ضد رژیم و ضد اسلام و آیین و آداب و عبادات اسلام هم که دیگه وقت نیست. یه نوار ویدئوی مهمی دست من رسیده که مال یکی از رئیس فدراسیون فوتبال ایران هست، برای شهرتی فرستادم، پارس میتونه 10 دقیقه از پخشش کنه. شما میبینید که رئیس فدراسیون فوتبال ایران آقای شرفشایی که از خودش هیئتی و مذهبی و فلان اینا بوده، میگه آقا فاتح اسمم خونده شده و و و چیزا میگه. یعنی خوشبختانه با همه اینایی که میبینید در سطح جهان میگذره، ایرانی یک بار دیگه با خردگرایی و با جهش شهریاری آریایی که ما آریایی هستیم، تازی نمیپرستیم، خواهد تونست بر این موج فائق بیاد. بر این موج هنگامی ما فائق میاییم که قدرت مردمی خودمون از درون ایران نشون بدیم. قدرت رو مردم ایران شما در درون نشون بدید، با 3 تا حزب بیاین روی صحنه متحد
و همبسته و خواهید دید که میتونیم خودمونو به اینا تحمیل کنیم. استاد سیروس شب با. بسیار ممنون از شما. در حال این همه تلاشای خود خامنه این است که مشتبه رو به این شکلی انقدر بالا ببرن که بتونن از اینا بکننش یه رهبر و ازش یه رهبر بسازن، یه قدرتی بسازن که بتونه بعد اینا مملکت شاید بتونه اداره کنه. ولی محال دیگه، این مسائل رو مردم همه آگاهن، میدونن و همطور که شما تشریح کردین نمیشه دیگه به مردم حقنه کردین و گرفتاری ایجاد کرد. بله بله درست میفرمین استاد شفیع. خوشبختانه من امشب پیش از این که برنامه شما شروع بشه دیدم برادرم فریدون توفیقی سام جمشیدی رو دعوت کرده بود. شما ببینید این سام جمشیدی یک نمونه از یک نسل خردمند و فرهیخته آریایی است که با آوازش برنده تر از شمشیر انتقامگیری قادسیه از ایران برخورد میکنه. ما این نسل رو داریم، ما مژگان عظیمی رو داریم، بارها اینجا کاراشو پخش کردیم. این نسل نو خواننده هایی که اومدن استاد فروتن رو داریم، فروتن رو داریم. ما بچه های این شاهین نجفی عزیزم رو داریم. نمونه های بزرگی از سلحشوری رو ما در آواز، در فریادهای هنرمندان نسل آریایی که به میدون آمدن داریم. ما فیلمسازایی داریم که درجه یک آموزش میدن به بچه های ما، آموزش میدن. سینمای ایران اون بخش حزب اللهیش و اینا، حاتمی کیا میا ایناشون رو کار ندارم، و حزب اللهی و اینا رو کار ندارم. اون ارجمند مرجان، اون نسل روشنگری که استاد سیروس شرفشاهی با هنر آموزش میده و با ترانه شورش میآفرینه، مثل سام. چه کار خوبی کرد فریدون عزیزم امشب سام جمشیدی مهمانش بود. بسیار از شما ممنونم. تا هفته آینده شب و روز خوشی رو براتون آرزو دارم. بدرود. با بسیار مرسی، سپاسگزارم. مرسی از کارگردان برنامه، خدا نگهدار. خواهش می‌کنم. بینندگان عزیز، برنامه ما در اینجا پایان گرفت. همراه آقای دکتر قرقزدو، سیاوش عبستا و امیر شهرتی کارگردان برنامه با شما خداحافظی میکنیم و تا هفته آینده شب و روز خوشی رو برای همه شما آرزو دارم. بدرود تا دو دیگر.